هانا؟ هانا؟ چی شده؟ داشتم به مامانم زنگ میزدم. چی شده؟ هانا طلاها کجاست؟ کدوم تله ها؟ هانا طلاها با جعبش غیب شده. اون طلاها کجاست؟ مگه نگفته بودم اون دزدو دوباره نیار خونه؟ بازم کار خودشو کرد نه؟ بفرما تله ها غیب شد. انقدر شرت و پرت نگو. بگو ببینم طلاها رو کجا گذاشتی؟ چه طرز حرف زدنه؟ این چه لحنیه؟ از کجا بدونم تله ها کجاست؟ تو برای چی؟ از من میپرسی؟ به من شک داری؟ بر چه اساسی به من شک داری؟ تو چه مدرکی داری؟ مدرک میخوای ها؟ بریم. چی کار خفه میکنی؟ شو. دیوونه صاحب شدی؟ خان. دستمو ول کن. صاحب خان. دیوونه شدی؟ بله آقا. چی کار میکنی؟ بله بفرمایین آقا. صاحب خان اون روز هرچی با چشمات دیدی و همشو بگو. آقا من نترس. صاحب این خونه منم، نه کس دیگه ای. هیچ کس حق نداره حرفی یا چیزی بهت بگه. آقا اون روز من تو آشپزخونه کار میکردم و دیدم خانم جان یواشکی داره میره اون طرف حیاط. چرا داری دروغ میگی؟ زده به سرت؟ خفه شو هانا. تو به حرفت ادامه بده. راستش وقتی من از اون ور حیاط رفتم دنبالشون دیدم که داره تو اتاق بیبی خالده طلاها رو قایم میکنه. این مزخرفاتتو تمومش کن. یک کلمه دیگه بگی زندت نمیذارم. چقدر بهش پول دادی ها؟ بگو. حتما بهش پول دادی که این دروغا رو بگه. اسین چرا نمیفهمی این خدمتکارات با هم همدستن؟ اینا با هم دوستن و دوتایی با هم بر علیه من نقشه کشیدن. آره همه دروغ میگن هانا. همه دروغ میگن. اون روز رومینا هم در مورد دروغ میگفت. اون باز چی گفته؟ همون چیزایی که خودت میدونی و گفت. اسین همه اینا دارن بهت دروغ میگن. اینا میخوان ما رو از هم جدا کنن. اینا شما از جون من چی میخواین؟ آقا به هر چی بخواین قسم میخورم براتون. من خودم با چشای خودم دیدم که اون کار کرد. هانا تو این دنیا همه دروغگوان به جز تو ها؟ حرفامو خیلی با دقت گوش کن. طلاها رو هر جا که بردی دوباره بذار سر جاشون، وگرنه واسه تحویل دادنت به پلیس اصلا دیر نمیکنن. 24 ساعت فرصت داری. طلاها یا زندان. اسین چه حرفایی میزنی؟ به خدمت شما دوتا میرسم.